سلام، امیدوارم که حالتون خوب باشه. توی این ویدیو میخوایم این کلاه گل لاله خوشگل رو با هم دیگه ببافیم که من برای بافت این کلاه از کانوا بارسلونا استفاده کردم که ضخامتش به این شکله و قلاب شماره 4.5 میلیمتر و ترجیحاً چون بافتش با پایه شلال هست اگه از کانوا ضخیم استفاده کنید سریعتر بافتتون تمام میشه. با هر نحوی که ببافید زیبایی خودش رو داره. نکته خاصی اینجا نداره. بریم ادامه آموزش رو با هم دیگه ببینیم. همونطور که میبینید این طرح اصلی کلاهمون هست که من اومدم با دو تا نخ رنگی هم بست زدم روی این قسمت برگ و گلش که قشنگ گل لاله مشخص بشه. حالا برای این قسمت طرح ما به 42 تا پایه نیاز داریم و طرح اصلی کلاه 42 تا پایه نیاز داره که این طرح گل لاله رو روش پیاده کنیم. و برای قسمت کشباف شما میتونید هم کشباف رو به صورت کوتاه و ساده ببافید و هم میتونید به این شکل مثل اینی که من اینجا بافتم به این صورت بلندتر کشباف رو بگیرید که بتونه برگرده روی کلاه و این قسمت کشباف تمام میشه و این قسمت گل لاله هست که بالای سر ما قرار میگیره. و من اینو با نخ فیلاتیاریا بافتم که ببینید ضخامتش به این صورته و قلاب شماره 4.5 میلیمتر. و خب ببینید اینجا که این طرح اصلی کلاه هست، من اینجا اندازه میگیرم 11 سانته. شما هم میتونید به این صورت ببافید که این طرح فقط جلوی کلاهتون باشه، فقط جلوی کلاهتون این طرح رو بندازین و بعد شروع کنید به رج ساده بافی که پشت کلاهتون ساده باشه، مثل این قسمت کشبافتتون که بافت ساده تری داره. و هم میتونید این طرح رو قدر تکرار کنید که به اندازه دور سرتون باشه. مثلا الان من این قسمت که با این ضخامت نخ و قلابم شد 11 سانتی متر، اگه بخوام دور سرم 52 سانت باشه تقریبا باید 5 تا از این قسمت ها ببافم که به اندازه 2 تا دور سرم باشه. و یا میتونید یه کار دیگه بکنید، اینه که شما مثلا اینو که من الان بافتم بیام چند رنگ اندازه 10 سانت یا 3-4 سانت ساده بافی انجام بدم مثل این قسمت کشباف و بعد دوباره این طرح هم رو پیاده کنم که حداقل 3 تا از این طرح‌ها من باید 2 تا دوره کلاه هم داشته باشم. خب این نکاتی بود که باید میدونستین و حالا می‌خوایم بریم برای شروع بافت طرحمون که ببینیم به چه صورت هست. خب همونطور که بهتون گفتم ما به اندازه طرح کلاهمون باید 42 تا پایه داشته باشیم و از اونجایی که من می‌خوام این قسمت کشبافتم این دفعه ساده باشه، یعنی بعد از این طرح هم کشبافتم بیفته و دیگه نمی‌خوام این کشبافت به این صورت برگرده. مثلا اینجا 12 تا پایه برای کشبافت در نظر گرفته بودم ولی الان می‌خوام 6 تا پایه برای کشبافت در نظر بگیرم. پس 42 تا برای طرح کلاهمونه، 6 تا هم برای کشبافت. پس من باید 48 تا زنجیره داشته باشم تا بتونم بافتم رو شروع کنم. پس به این شکل شروع می‌کنیم به زنجیره زدن تا اینکه 48 تا زنجیره داشته باشیم. خب من 48 تا زنجیره رو زدم، یه دونه زنجیره هم برای برگشت کار میزنیم. خب حالا ببینید به این صورت کار رو برمیگردونم. بافت رو میخوام توی این حلقه های پشتی انجام بدم و ما بست رو توی این طرح به این شکل میندازیم که یه بار نخ میندازیم گردن قلاب میره داخل حلقه، این نخ رو میگیریم میاریم بیرون و از روی این 2 تا حلقه روی قلاب ردش میکنیم. به این شکل بست میزنیم و از اونجایی که قرار شد برای قسمت کشبافت 6 تا پایه در نظر گرفته بودیم و من الان این قسمت 6 تا پایه برای قسمت پایین کلاه کشبافت هست رو میبافم به این صورت 1 2 3 4 5 و 6. این پایه ششم رو میایم علامت میذاریم که همیشه گمش نکنیم و یادمون باشه که این 6 تا پایه برای کشبافت کلاه هست. به این شکل. حالا برای قسمت طرح کلاه ما باید 12 تا پایه رو به این شکل بست بزنیم. 1 2 3 و 12. خب رج 1 به پایان رسید و این قسمت این زنجیره ها رها میشه. برای بافت رج 2 زنجیره میزنیم، کار رو برمیگردونیم. حالا رج 2 ما این 12 پایه که برای خود کلاه بود مثل همون، یعنی با گرفتن نخ و
میبافیم و دقت کنید که از رج 2 به بعد ما باید بافت و داخل این حلقه های پشتی انجام بدیم. به این شکل من 12 پایه طرح کلاه رو میبافم تا برسم به این قسمت کشباف و این 6 تا پایه که برای کشباف بود رو ما توی رجهای زوج ساده میبافیم بست رو. خب من 12 پایه خود کلاه رو بافتم، رسیدم به این قسمت کشباف و ببینید به این صورت بست ساده میزنیم. علامتمون رو هم میذاریم سر جاش که شروع پایه های کشبافتمون رو گم نکنیم. حالا رسیدیم به این آخرین پایه. این آخرین پایه رو مثل بقیه میتونیم به همین شکل ببافیم. یکم شل میشه، ولی اگه دوست ندارین شل بشه میتونید این کار رو انجام بدین که قلاب رو از پشت این حلقه وارد کنین، این نخ رو بگیرین و بست رو بزنین. برای بافت رج 3 یه دونه زنجیره میزنیم، کار رو برمیگردونیم. توی رجهای فرد قرار شد ما قسمت کش بافت هم بستمون رو مثل خود کلاه با نخ گرفتن ببافیم. به این شکل نخ میگیریم و بست میزنیم. همینو به ترتیب ادامه میدیم تا قسمت کش بافت کلاه رو تمام کنیم. برای بافت خود کلاه ما 10 تا پایه این قسمت باید ببافیم. 2 تا از پایه های رج قبل رها میشن. پس من به این ترتیب شروع کنم به بافت پایه شلال با نخ گرفتن یا بست حلقه‌ای هم من بهش میگم. من این بافت رو ادامه میدم تا برسم به این آخر. خب رج 3 من بافت پایه های کلاه رو تا این آخر با بست حلقه‌ای زدم و اینجا این 2 تا پایه رو رها میکنم و بافت توش انجام نمیدم. برای بافت رج 4 زنجیره میزنم، کار رو برمیگردونم. این قسمت از داخل حلقه پشتی بست حلقه‌ای میزنم تا اینکه 10 تا بست حلقه‌ای توی قسمت طرح کلاه هم بافته بشه. خب بست حلقه‌ای زدم تا رسیدم به این قسمت کش بافت و چون توی رج زوج هستیم این بستای کش بافت رو به صورت ساده میزنیم به این شکل. رج 4 رو تموم کردم. رج 5 هم چون رج فرد بود من توی قسمت کش باف 6 تا پایه با بست حلقه‌ای بافتم و توی قسمت خود کلاه باید 8 تا پایه بست حلقه‌ای ببافیم. 2 تا پایه کمتر از پایه های رج قبلی. من میبافم تا برسم به این آخر. خب من 8 تا بست حلقه‌ای رو بافتم. اینجا 2 تا پایه رها میشه و رج 5 تموم میشه. بست میزنم، کار رو برمیگردونم. رج 6 دوباره اینجا 8 تا بست حلقه‌ای میبافیم تا برسیم به قسمت کش باف. خب حالا چون توی رج زوج هستیم رج 6 هستیم دیگه، ما این بستای کش بافتمون رو ساده میزنیم به این شکل تا برسیم به پایان رج و پایان رج این پایه آخر رو به این شکل اول این حلقه رو یکم آزاد میکنیم، بعد از طرف پشت حلقه قلاب رو میاریم، این نخ رو میگیریم و بست میزنیم، زنجیره میزنیم، کار رو برمیگردونیم. رج 7 رو میخوایم ببافیم، پس باید قسمت کش بافت بست حلقه‌ای بزنیم. 6 تا بست حلقه‌ای قسمت کش بافت رو
میبافیم به این صورت. خب رج 8 دوباره ما باید 2 تا پایه از پایه های کلاهمون رو، طرح کلاهمون رو کم کنیم. پس اینجا من 6 تا بسته حلقه‌ای برای خود کلاه میبافم. 3 4 5 و 6. حالا زنجیره میزنم، کارو برمیگردونم. رج 8 تکرار رج 7 هست. اینجا 6 تا بسته حلقه‌ای میزنیم، فقط چون رج برگشتیه و زوج هست این قسمت پایه های کشباف باید بسته ساده باشه. پایان رج 8 ببینید بافت من به این صورت میشه. برای بافت رج 9 من این قسمت روی کشباف 6 تا پایه با بست حلقه‌ای زدم و این روی خود کلاه ما باید 24 تا پایه ببافیم. میخوایم این 2 تا پایه هایی که این قسمت ها رها کردیم ببافیم و روی زنجیره هم بافت انجام بدیم. پس من اومدم اینجا تا آخرین پایه رج قبل بافتم رو انجام دادم که 6 تا پایه بود. 2 4 6 تا پایه رو که بافتم. حالا پایه 8 و 9 رو میخوایم روی این 2 تا پایه‌ای که رج‌های قبلی رها کرده بودیم ببافیم. بافتش به این صورته که ما نخ رو میندازیم گردن قلاب و بعد ببینید این حلقه‌ای که اینجا ایجاد شده، این نخ اضافی که اینجا هست از داخل این گندمی رد شده که حاصل تک زنجیره آخر رج ما هست. اینجا قلاب رو از زیرش رد میکنیم. ببینید این حلقه نخی که از داخل این گندمی اومده. قلاب از زیرش رد میکنیم، دوباره نخ رو میندازیم گردن قلاب و بعد قلاب میره داخل حلقه پشتی این پایه و نخ میگیریم میاریم بیرون. حالا این نخ رو از روی این 4 تا حلقه روی قلاب ردش میکنیم به این شکل. پایه بعدی رو که بسته حلقه‌ای مثل همیشه میزنیم، میشه پایه 9 و دوباره پایه 10 رو مثل پایه 8 میخوایم ببافیم. نخ دور قلاب میره زیر این حلقه به این شکل. دوباره نخ دور قلاب و قلاب میره داخل حلقه پشتی، نخ میگیریم میاریم بیرون. حالا 4 تا حلقه روی قلاب رو با هم یکی میکنیم. پایه بعدیش رو به هم شکل بسته حلقه‌ای میزنیم. به همین ترتیب این بافت رو دیگه ادامه میدیم تا این آخر که این تموم بشه و ادامه بافتمون هم روی زنجیره ها انجام میدیم که در کل ما باید این بافت خود کلاه 24 تا پایه داشته باشه. خب ببینید الان اینجا آخرین بافتی که ما باید تو این حلقه انجام بدیم و بعد میرسیم به زنجیره ها. گفتم که بهتون نشون بدم. نخ دور قلاب از این حلقه رد میکنیم، دوباره نخ دور قلاب و بعد میریم داخل زنجیره، داخل حلقه پشتی زنجیره و بستمون رو میزنیم. این 4 تا حلقه روی قلاب رو با هم یکی میکنیم. این پایه 13 هممون هست و ما ادامه بافتمون رو روی زنجیره ها انجام میدیم تا 24 تا پایه داشته باشیم. خب ببینید رج 9 این 24 تا پایه رو بافتم. برای بافت رج 10 ما زنجیره میزنیم، کارو برمیگردونیم روی این قسمت خود کلاه 24 تا پایه بسته حلقه‌ای رو میزنیم تا قسمت کشباف و کشباف باید بسته ساده بخوره. اینجا 6 تا پایه. ببینید رسیدم آخر رج 10 و اینجا روی پایه های کشبافتمون بسته ساده میزنیم به این شکل. پایه آخر رو هم به این شکل گفتم که ببافید تا شل نشه. زنجیره میزنیم، کارو برمیگردونیم. رج 11 روی این پایه های کشبافتمون بسته حلقه‌ای میزنیم. 6 تا پایه‌ای که داشتیم
به این شکل. حالا روی این قسمت که بافت خود کلاه هست ما باید 22 تا پایه ببافیم، 22 تا بسته حلقه‌ای ببافیم و 2 تا پایه از رج قبلی رو رها میکنیم، با بافت توش انجام نمیدیم. خب من رج 11 رو تا آخر بافتم. ببینید اینجا 2 تا پایه از پایه قبل رو رها میکنم و بافت توش انجام نمیدم. یه دونه زنجیره میزنم، کارو برمیگردونم. از رج 12 به بعد ما چند رج رو بافت کش بافت رو انجام نمیدیم و رج های کوتاه داریم. الان رج 12 ما باید اینجا 8 تا بسته حلقه‌ای بزنیم. 2 3 4 5 6 7 و 8. رج 12 به پایان رسید. زنجیره میزنیم، کارو برمیگردونیم. رج 13 6 تا پایه میبافیم. 1 2 3 4 5 و 6. 2 تا پایه بافت توش انجام نمیشه. زنجیره میزنیم، کارو برمیگردونیم. رج 14 دوباره باید 8 تا پایه ببافیم و ما اینجا 6 تا پایه رو که بافتیم، پایه بعدی رو باید داخل این قسمت ببافیم. خب رج 14 من این 6 تا پایه‌اش رو بافتم. حالا باید 2 تا پایه دیگه ببافیم که بشه 8 تا پایه. حالا به چه صورت اینجا بافته میشه؟ ما نمیخوایم مثل این قسمت ببینید اینا قطع بشه اینجا و میخوایم این ببینید این گندمی ها که اینجا هست به هم وصل بشه. ببینید مثل این قسمت ببینید این گندمی ها به هم وصل شدن. پس ما میایم قلاب رو ببینید این قسمت پشت که میبینید این 2 تا حلقه یه گندمیه. خب من قلاب رو از هر 2 تاش رد میکنم، از این رد میکنم، از اینم رد میکنم و ببینید به این شکل در امتداد این خط گندمی اینجا یک گندمی روی قلابم ایجاد شده و بعد این نخ رو میندازم روی قلاب، چون که میخوام این پایه آخری هم که دارم میبافم به این صورت گندمی ایجاد بشه و قلاب میره داخل حلقه پشتی، نخ میگیریم و الان از روی این 4 تا حلقه روی قلاب ردش میکنیم به این شکل. الان ببینید این قسمت این 2 تا گندمی ها به هم وصل شدن و پایه 8م رو یک بسته حلقه می بافیم توی حلقه پشتی، زنجیره میزنیم، کارو برمیگردونیم. رج 15 باید دوباره 6 تا پایه ببافیم. 1 2 3 4 5 و 6. اینجا 2 تا پایه بافت توش انجام نمیشه. زنجیره میزنیم، کارو برمیگردونیم. رج 16 دوباره باید 8 تا پایه ببافیم. 2 3. خب رج 16 من این 6 تا پایه رو بافتم و دوباره میخوایم مثل رج 14 اینجا این گندمی ها رو به هم وصل کنیم. پس ببینید قلاب رو از زیر این 2 تا حلقه رد میکنم. قلاب از زیر این 2 تا حلقه رد میشه. بعد نخ رو میندازیم روی قلاب و بعد اینجا بس رو میزنیم به این شکل. ببینید الان این 2 تا قسمت به هم وصل شد. پایه 8م رو میبافم. حالا زنجیره میزنم، کارو برمیگردونم. رج 17 باید 28 تا پایه ببافیم و این قسمت ها رو به هم وصل کنیم مثل رج 12. همجور که رج 12 این بافت ها اینجا انجام دادیم انجام میدیم و من اینجا میبافم. یه دونه رو بهتون نشون میدم، بقیه رو دیگه خودتون ببافین تا 28 تا پایه. خب الان من 8 تا پایه رو که بافتم میخوام پایه 9م رو ببافم. نخ دور قلاب، اینجا قلاب رو از زیر این حلقه رد میکنیم.
ببینید به این شکل. بعد دوباره نخ دور قلاب میره داخل حلقه پشتی، نخ میگیریم میاریم بیرون. حالا 4 تا حلقه روی قلاب داریم که از همشون رد میکنیم. پایه 10 رو همینجا میبافیم. حالا دوباره پایه 11 رو باید مثل همینجا ببافیم دیگه، به هم ترتیب ببافیم تا اینکه از اول رج تا آخر رج 28 تا پایه داشته باشید. خب ببینید رج 17 من 28 تا پایه رو بافتم و انتهای رج 4 تا زنجیره باقی میمونه. زنجیره میزنم، کار رو برمیگردونم. رج 18 باید 30 تا بست حلقه‌ای داشته باشیم. باید 30 تا پایه ببافیم. و چون 28 تا پایه داشتیم رج 17، 28 تا پایه‌شو روی پایه های رج 17 میبافیم و 2 تا دیگه باید این قسمت ببافیم که با هم دیگه میبافیم. خب 28 تا پایه رو بافتم و الان ما دوباره میخوایم این قسمت گندمی ها رو به هم وصل کنیم. پس ببینید قلاب رو از هر 2 تا حلقه رد کنیم. ببینید از این گندمی رد میکنیم. بعد نخ رو میندازیم روی قلاب به این شکل که میخوایم اینجا دوباره گندمی ایجاد بشه. و بعد اینجا قلاب رو میاریم داخل حلقه پشتی، نخ میگیریم و از روی حلقه های روی قلاب ردش میکنیم به این شکل. و پایه 30 هم به این صورت میبافیم. رج 18 تمام میشه، زنجیره میزنیم، کار رو برمیگردونیم. رج 19 ما باید 26 تا پایه ببافیم این قسمت. پس من 26 تا پایه رو میبافم و بعد ادامه رو با هم میبافیم. رج 19 26 تا پایه رو بافتم. اینجا 4 تا پایه باقی میمونه. زنجیره میزنم، کار رو برمیگردونم. رج 20 باید 14 تا پایه ببافیم. به این شکل 14 تا بست حلقه‌ای میبافم تا آخر رج. 14 تا پایه رو بافتم و رج 20 به پایان رسید. زنجیره میزنم، کار رو برمیگردونم. رج 21 باید 8 تا پایه ببافیم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 و 10. رج 21 هم تمام شد. زنجیره میزنیم، کار رو برمیگردونیم. رج 22 باید 8 تا پایه ببافیم. 1 2 3 4 5 6 7 8 تا پایه که بافتیم. حالا زنجیره میزنیم، کار رو برمیگردونیم. رج 23 باید 20 تا پایه ببافیم و روی این قسمت ها باید بافتمون رو انجام بدیم و من این 8 تا پایه رو میبافم. ادامه رو اینجا بهتون نشون میدم. خب 8 تا پایه رو بافتم. حالا مثل رج 12 باید این قسمت ها رو ببافیم. نخ دور قلاب از زیر این حلقه رد میشه. دوباره نخ دور قلاب میره داخل پایه پشتی، نخ میگیریم و از روی این 4 تا حلقه روی قلاب ردش میکنیم و این 3 تا پایه بعدی رو هم میبافیم. دوباره میرسیم به این قسمت. نخ دور قلاب از داخل این حلقه رد میشه. دوباره نخ دور قلاب میره داخل پایه پشتی، نخ میگیریم و از این 4 تا حلقه روی قلاب ردش میکنیم و دوباره اینجا 3 تا پایه رو میبافیم. دوباره رسیدیم به این قسمت. نخ دور قلاب از داخل این حلقه رد میشه. دوباره نخ دور قلاب و میایم توی این حلقه پشتی زنجیره ها و نخ میگیریم. حالا 4 تا حلقه روی قلاب رو با هم یکی میکنیم و بعد این 3 تا زنجیره آخر رو هم میبافیم که در مجموع بشه 20 تا پایه. و رج 24 زنجیره میزنیم، کار رو برمیگردونیم. رج 24 توی حلقه‌های پشتی 20 تا پایه رج قبل بافتمون رو انجام میدیم و پایان رج 24 ما باید 20 تا پایه داشته باشیم و همینو میبافم تا این انتها.
20 تا پایه رج 24 رو بافتم و انتهای رج 24 ببینید بافت ما به این شکل در میاد. رج 25 زنجیره میزنیم، کار رو برمیگردونیم و 8 تا پایه میبافیم. 1 2 خب 8 تا پایه رج 25 رو بافتم، زنجیره میزنم، کار رو برمیگردونم. رج 26 باید 8 تا پایه ببخشید 10 تا پایه ببافیم. 8 تاش رو که روی این پایه های رج قبلی میبافیم، 2 تاش رو باید اینجا ببافیم که بهتون میگم چجوری بافته میشه. خب من 8 تا پایه رو بافتم، رسیدم به این آخر. حالا اینجا ببینید ما میخوایم این 3 تا رو با هم یکی کنیم و الان من میام این گندمی آخری رو میگیرم، گندم آخری دومی رو هم میگیرم، 2 تا گندمی رو که گرفتم، بعد این نخ رو میندازم روی قلاب، قلاب میره داخل حلقه پشتی و از این نخهای روی قلاب ردش میکنم به این شکل و پایه دهم رو هم اینجا میبافم. زنجیره میزنم، کارو برمیگردونم. رج 27 باید 14 تا پایه ببافیم به این شکل که بست حلقه‌ای میزنیم. خب 10 تا پایه شد که روی پایه های رج قبلی بافتم و باید اینجا 4 تا دیگه ببافم. نه دور قلاب، اینجا قلاب میره از زیر این حلقه به این شکل، دوباره نخ دور قلاب و داخل پایه پشتی نخ میگیریم، از همه حلقای روی قلاب ردش میکنیم. پایه 11 12 13 و 14. حالا زنجیره میزنیم، کار رو برمیگردونیم. رج 28 باید 26 تا پایه ببافیم. 14 تاش رو که اینجا روی این 14 تای رج 27 میبافم و ادامهش رو اینجا بهتون میگم که باید چیکار کنیم. خب 14 تا پایه رو که بافتم، حالا این قسمت دوباره میخوایم این 3 تا رو به هم وصل کنیم. پس اینجا من این گندمی رو میگیرم، گندمی دوم رو هم میگیرم، بعد نخ رو میدازم روی قلاب و قلاب میره داخل حلقه پشتی پایه و از روی همه حلقه‌های روی قلاب ردش میکنم. بعد این نخ رو محکم میکشم و ادامه بافت که به 26 تا پایه برسه. خب ببینید رج 28 26 تا پایه رو از اینجا بافتم تا اینجا و به اینجا رسید. الان زنجیره میزنم، کار رو برمیگردونم و رج 29 رو شروع میکنم به بافتن و باید 30 تا پایه ببافم. خب من 26 تا پایه رو بافتم. حالا اینجا نخ دور قلاب، قلاب میره از زیر این حلقه، ببینید این حلقه، دوباره نخ دور قلاب، قلاب میره داخل حلقه پشتی، نخ میگیریم پایه بعدش و از روی همه حلقه روی قلاب ردش میکنیم. میشه رج پایه 27 28 29 و 30. رج 29 به پایان میرسه، زنجیره میزنیم، کار رو برمیگردونیم. رج 30 ما باید 28 تا پایه داشته باشیم، پس روی همه پایه ها یک پایه بسته حلقه‌ای میزنیم تا این آخر که 2 تا پایه باقی میمونه. خب رج 30 رو تمام کردم و اینجا ببینید 2 تا پایه رها میشه. زنجیره میزنیم، کار رو برمیگردونیم. رج 31 8 تا پایه باید ببافیم. 1 و 8. رج 32 زنجیره میزنیم، کار رو برمیگردونیم. باید رج 32 باید 6 تا پایه ببافیم. 1 2 3 4 5 و 6. 2 تا پایه باقی میمونه. زنجیره میزنیم، کار رو برمیگردونیم. رج 33 باید 8 تا پایه ببافیم. 1
2 3 4 و 6. 2 تا پایه باید این قسمت ببافیم. نخ دور قلاب، قلاب از زیر این حلقه میره و نخ دور قلاب و اینجا نخ میگیریم، از روی همه حلقای روی قلاب ردش میکنیم. پایه هفتم و پایه هشتم زنجیره میزنیم، کارو برمیگردونیم. رج 34 باید 6 تا پایه ببافیم. 1 2 3 4 5 و 6. رج 35 دوباره باید 8 تا پایه ببافیم. 1 2 3 4 5 6 7 و 8. زنجیره میزنیم، کارو برمیگردونیم. رج 36 باید 22 تا پایه روی این قسمت ها ببافیم و بعد هم 6 تا پایه کش بافتمون رو باید ببافیم. من این قسمت رو میبافم و اینجا رو بهتون نشون بدم که چجوری بافته شده. خب من 8 تا پایه رو بافتم. حالا اینجا میخوایم دوباره گندمی ها رو بگیریم و دوتا رو به هم وصل کنیم. پس این گندمی رو میگیرم. اول ببینید این گندمی رو میگیرم، بعد نخ روی قلاب و بعد میایم اینجا نخ میگیریم، بعد روی حلقای روی قلاب ردش میکنیم. اینم پایه 10. دوباره 11 رو باید گندمی ها رو به هم وصل کنیم. ببینید این گندمی رو میگیرم، نخ روی قلاب، بعد میرم داخل پایه و نخ میگیرم، از روی حلقای روی قلاب ردش میکنم. پایه 12. دوباره 13 رو باید گندمی رو بگیریم. به این شکل نخ روی قلاب، قلاب میره داخل پایه، نخ میگیریم، از روی حلقای روی قلاب ردش میکنیم. پایه 14. و حالا اینجا 15 باید این هر 3 تا رو به هم وصل کنیم. پس من الان اینجا گندمی اول رو میگیرم، گندمی دوم رو هم میگیرم، به این شکل. بعد نخ روی قلاب، قلاب میره داخل پایه، نخ میگیریم، از روی حلقه های روی قلاب ردش میکنیم. و از اینجا به بعد دیگه به هم ترتیب پایه بست حلقه میزنیم تا اینکه 22 تا بست حلقه روی خود کلاه زده باشیم. خب 22 تا بست حلقه‌ای که زدم روی این خود کلاه، حالا قسمت کشباف باید 6 تا بست ساده بزنم. پس 1 2 3 4 5 و 6. زنجیره میزنم. برای بافت رج 37 ما اینجا روی قسمت کشباف 6 تا بست حلقه‌ای میزنیم. 1 و 6. بعد روی این قسمت طرح کلاه باید 24 تا پایه بافیم. 22 تاش رو که این قسمت بافتیم، 2 تای دیگه باید اینجا اضافه کنیم. خب 22 تا پایه رو بافتم، حالا باید 2 تای دیگه اینجا ببافیم که بشه 24 تا و اینجا به این شکل می بافیم که نخ دور قلاب، قلاب میره زیر این حلقه، دوباره نخ دور قلاب و قلاب میره داخل پایه، نخ میگیریم، از 4 تا حلقه روی قلاب ردش میکنیم.
اینم پایه 24م. زنجیره میزنیم، کار رو برمیگردونیم. رج بعدی این قسمت 24 تا پایه میبافیم، پایه بست حلقه‌ای و اینجا 6 تا بست ساده. خب ببینید من رج 38 رو تا آخر بافتم. پایان رج 38 بافت ما به این شکل میشه و باید این قسمتی که اینجا هست رو اینجا ببافیم و دیگه طرحمون کامل میشه. رج 39 زنجیره میزنیم، کار رو برمیگردونیم. این قسمت 6 تا بست حلقه‌ای میبافیم که قسمت کشبافت کلاه هست. خب و این قسمت روی طرح کلاه هم 6 تا بست حلقه‌ای میزنیم. رج 39 تمام میشه. رج 40 زنجیره میزنیم، کار رو برمیگردونیم و این قسمت 6 تا بست حلقه‌ای روی خود کلاه میبافیم و 6 تا بست ساده روی پایه های کشبافت. خب ببینید 6 تا بست حلقه‌ای رو زدم و قسمت کشبافت 6 تا بست ساده میزنم. 2 3 4 5 و 6. زنجیره میزنم، کار رو برمیگردونم. رج 41 این قسمت 6 تا بست حلقه‌ای میزنیم، قسمت کشبافت 1 2 3 4 5 و 6. بعد این قسمت طرح کلاه 8 تا پایه بست حلقه‌ای میزنیم. 1 2 3 4 5 و 6 تاش رو روی پایه های رج قبلی میبافیم. 2 تاش رو این قسمت باید ببافیم به این شکل که قلاب از نخ دور قلاب میره داخل این حلقه. نخ دور قلاب داخل حلقه پشتی پایه بعدی و نخ میگیریم و از 4 حلقه روی قلاب ردش میکنیم. پایه بعدی هم یه دونه بست حلقه میبافیم که میشه پایه 8 ما. زنجیره میزنیم، کار رو برمیگردونیم. رج 42 اون قسمت 8 تا بست حلقه ایمون رو میزنیم. 2 3 4 5 6 7 و 8. بعد 6 تا بست ساده قسمت کشبافت کلاه میبافیم. زنجیره میزنیم، کار رو برمیگردونیم. رج 42 اون قسمت 6 تا بست حلقه‌ای قسمت کشبافت میبافیم. ببینید 1 2 3 4 5 6 تا پایه برای کشبافت و اینجا باید 10 تا پایه بست حلقه‌ای برای طرح کلاه ببافیم. 3 4 5 6 7 8. 8 رو روی پایه های رج قبلی میبافیم و اینجا به این شکل 2 تای دیگه‌ش رو روی این قسمت میبافیم. اینم 10می. زنجیره میزنیم، کار رو برمیگردونیم. این قسمت 10 تا پایه بست حلقه‌ای، اینجا هم 6 تا پایه بست ساده بافته میشه. رج 45 اینجا 6 تا بست حلقه‌ای قسمت کشبافت بافتم و تا اینجا هم 10 تا بست حلقه‌ای روی پایه های رج قبلی میبافیم و اینجا 2 تا دوباره این قسمت باید ببافیم که در مجموع بشه 12 تا پایه. خب 10 تا پایه رو بافتم، حالا 2 تای دیگه میخوایم این قسمت ببافیم به این شکل دیگه. چون من زیاد توضیح دادم توضیح نمیدم، فقط میبافم، شما ببینید که چیکار میکنم.
2 تا پایه رو هم بافتیم، زنجیر میزنیم، کار رو برمیگردونیم. رده 46 این قسمت 12 تا بسته حلقه، اینجا هم که کش بافت هست 6 تا بسته ساده بافته میشه. خب رده 46 رو تمام کردم. رده 47 این قسمت کش بافت 6 تا پایه بسته حلقه‌ای بافتم و اینجا هم که 12 تا بسته حلقه‌ای داشتیم تا آخر بافتم و باید بسته حلقه‌ای رو اینجا ادامه بدیم تا این آخر و در مجموع ما باید رده 47 روی قسمت طرح کلاهمون 42 تا پایه داشته باشیم. و این قسمت ها که میرسیم ببینید اینجا و اینجا مثل قبل میبافیم نخ دور قلاب میره داخل این حلقه، ببینید داخل این حلقه نخ دور قلاب، داخل حلقه پشتی پایه بعدی و 4 تا حلقه روی قلاب رو با هم یکی میکنیم. به هم ترتیب دیگه بسته حلقه میزنیم تا آخر رده 47 ما 42 تا پایه داشته باشیم قسمت خود کلاه. خب رده 47 رو تا این آخر بافتم، زنجیره میزنم، کارو برمیگردونم. رده 48 این قسمت 42 تا بسته حلقه میزنیم تا قسمت کش بافت. قسمت کش بافت هم 6 تا بسته ساده بافته میشه رده 48. خب رده 48 تموم شد. بافت من به این صورت شد. حالا همطور که بهتون گفتم شما به اندازه دور تا دور سرتون این بافت رو باید تکرار کنین از رده 1 تا رده 48. همین دیگه به اندازه دور تا دور سرتون ببافین و ادامه رو با هم دیگه میبافیم. خب دوستان ببینید من به اندازه دور سر این بافتم رو ادامه دادم و همطور که میبینید تقریبا 3 تا از این طرح‌ها اینجا دارم و از اونجایی که میخواستم کارم زود پیش بره ما بین هر کدوم از این طرح‌ها 4 تا از این رج‌های ساده بافی رو تکرار کردم و حالا میخوایم این درز رو بدوزیم و دو طرف کلاه رو به هم وصل کنیم. به این شکل ما میایم از این طرف پشت کلاهمونه، این طرف جلوی کلاهمونه. از کجا باید بفهمیم؟ ببینید وقتی که اینجا که جلوی کلاه هست، روی کلاه هست، ببینید این خط وسط قشنگ گندمیش هر دو تا حلقه کنار هم افتاده، ولی پشت کار قشنگ به ما نمیده. ببینید اینجا به صورت نامنظم هست ولی این طرف خیلی قشنگ تره. پس این روی کلاهمونه ما میدیم به طرف داخل، پشت کلاهمون رو میدیم به طرف بیرون و این دو تا قسمت رو روی هم قرار میدیم. حالا میخوایم به هم وصلش کنیم. اینجا آخرین پایه رو که بافتیم ما میایم از داخل اولین پایه طرف خودمون این قلاب رو از هر دو تا حلقه رد میکنیم و این حلقه رو میگیریم میاریم بیرون و یه دونه زنجیره میزنیم. حالا میخوایم دو تا قسمت رو به هم وصل کنیم. دو تا پایه هر دو تا قسمت که به هم وصل شد، حالا این قسمتی که سمت خودمون هست از هر دو تا حلقه قلاب رو رد میکنیم و سمت مقابل قلاب رو از حلقه پشتی رد میکنیم، نخ میگیریم و بس میزنیم. به همین ترتیب دونه دونه پایه ها رو که مقابل هم هستن به هم وصل میکنیم که درز کلاه بسته بشه. به همین ترتیب این بافت رو ادامه میدیم تا برسیم به این بالای سر و بعد این قسمت رو با نخ و سوزن میبندیم که کامل حفره بالای سر بسته بشه.
خب همطور که میبینید من این دوتا قسمت رو با پایه شلال تا این آخر به هم وصل کردم تا رسیدم به بالای کلاه. بالای کلاه که رسیدیم یکم بلند این نخ رو قیچی میکنیم. بعد اینجا آخرین پایه رو که بستیم یه دونه زنجیره میزنیم، از توی حلقه ردش میکنیم و اینجا محکمش میکنیم. حالا این نخو داخل سوزن میبریم، بعد میایم این شکلی از بالای این کلاه و از داخل این حفره ها به این شکل ردش میکنیم تا برسیم به همون جایی که شروع کارمون بود. خب من رسیدم به شروع کار و بعد ببینید این نخ رو محکم میکشیم تا کامل این بالای کلاه بسته بشه. بعد که بسته شد اینجا چند تا گره میزنیم که کاملا محکم بشه. و بعد با این سر نخ گرهش میزنیم که نخ من قیچی شد، گره میزنیم و بعد اضافه نخ رو قیچی میکنیم. حالا برگردونم به طرف روی کلاه و ببینید درز کلاه ما این قسمت شده، این قسمت، و ببینید که اصلا معلوم نمیشه. در نهایت این میشه کلاه ما و اگه دوست داشتین میتونین بالاش رو پوم بزنین، اگرم نه میتونین همجوری استفاده کنید. و من این قسمت کش بافتش رو کوتاه بافتم که نمیخواستم برگرده و اگه شما بلندتر بافتین به این صورت برگردونید به این شکل میشه. امیدوارم که این آموزش هم دوست داشته باشید، ببافید و لذتش رو ببرید. موفق باشید. خدا نگهدار.